آقا ما حاضریم بریم. حرکت. در سال 1296 شمسی پادشاه انگلیس به ژنرال دان سرویل دستور میده برای کمک به نیروهای انگلیسی که در حال تصاحب چاهای نفت باکو بودن یه راه از شمال ایران واکنه. دان سرویل از افسر اطلاعاتی لشکرش میخواد که یکی از نزدیکان میرزا کوچک خانم به اسارت بگیره تا با اطلاعات کاملی به سمت جنگل‌های شمال ایران که در اختیار میرزا کوچک خان بود حرکت کنه و اون فرد نزدیک به کوچک خان پدر من محمد جواد بنکدار بود که جنگلیا به اسم سالار خان میشناختنش. عجب قولی کجا داری میبری ما رو؟ ها؟ میگم کجا میبری ما رو؟ بگیریدش! سالارخان اینجا! بگیریدش! بگیریدش! سالارخان اینجا! همینه؟ همینه! Don't shoot them forward! I want him alive! Don't shoot him!
سالار خان تسلیم شو محاصره ای. تیرت تمام شد. No knife! شان راستت زدم. زنده میمونی. Don't shoot! Did I want this bastard alive? Bastard! Right bastard, you idiot! I want him alive! Don't shoot! در خاطرات جان اسرا اومده بدترین لحظه زندگیش کنده شدن درجش توسط دان سرویل بود و اینکه با طعنه بهش میگه سالار در تهرانه، اگه عرضه نداری اعتراف کن خودم برم دستگیرش کنم. خیلی واضح تصویر شیطنت‌های خودمو موقع معاینه پدرم یادمه. پدری خسته و بدبین شده به همه، حتی میرزا کوچک خان. نفس بکش. نفس عمیق. درد نداری؟
دیگه میتونی سوار اسبم بشی. سلام ببخشید دیش حواسم پرت شد. از الان حواس پرتی؟ مریم رو ببریش. ما چه دوایی باید به شما بدیم که از این قنبرکی که زدی بیای بیرون؟ حالا ما هیچ. و اهل و عیال این بچه ها رحم کن. خلق همه رو تنگ کردی که یه راپورتچی انگلیسی تو رو لو داده. انگلیسی جماعت کارشو بلده. تو بایدم گرفتار میشدی. برو خدا رو شکر کن که اونایی که پیدات کردن نبردن تحویل انگلیسا بدی. نقل خودم نیست، نقل وطن فروشیه. وطن فروشی که تو این مملکت نوبر نیست. عمو جان 100 سال عقب افتادیم و تو وقتی این آقایون وسط دارالفنون چنان از وجنات پاریس و لندن تعریف و تکریم میکنن که دهن جوونی کتاب به دست برای نوکری چنین کشورهای آب میفته، عقب خواهیم. آقای ما غنبرک زدن چه کنیم با وطن فروش و تن فروش که زندگی همه رو جهنم کردن. تن فروش خودش به جهنم میره، وطن فروش وطن رو به جهنم میبره. دیگه به این ملک امیدی نیست. سیل اجنبی پرستی سدها رو خراب کرده. غرضم اینه تخت پاره‌ای باشین برای عیال و این بچه ها در مقابل این سیل جهنمی. سر زیر برف کنم اینه کپک مثل شما دارم کلنجار میرم با خودم برای کپ شدنم جان. بنده از وطن ناامیدم، به تن این مردم میرسم فعلا. غرضم این بود. حال خانداداش هیچ خوب نیست. احوال شما هم مزید بر علت شد. اقلا جلوی ایشون سر حال نشون بدید خودتون. علامت زیاد. جسارتا بنده عرضی داشتم با شما خاتون نباشد بهتره. حالا که خاتون هست باشه به برای خاتون پیغام دادم توسط این آقازاده میرزا فضلالله خان به این ثقت الاسلام تذکر بدن که مستشکل مباحث بنده نشوند. کودکان نظم نظام مکتب رو با این نقل ثقت الاسلام رو سرشون گذاشتن. ثقت الاسلام مطلع نشوند. بفرمایید. الان قیمت فعالیت نمونه. آقا جون یه جرعه دیگه. آقا جون نمیتونم، نمیخورم، دوست ندارم. داداش شما اگه به دواهای حکیم گیاهی اعتقاد نداری اقلا از شربت‌های طب جدید میل کن. شما زلفرون هستید، برانسته طب خوندید، خاصیت گیاه را میدونید. میل ندارم. نمیدونم بعد از من یتیم خونه چی میشه؟ آقا جون شما سایتون رو سر ماست. قبلا سپردیم به من، عرض کردم ادارش میکنم. از فضلالله اعظم هم بگذرم از اون بچه ها نمیگذرم. شیرینی خوردیم اما بابا دبه کرد، اما هم که ساکت نشسته. من و اعظم موندیم این وسط، هیچ چاره‌ای هم برامون نمونده. هموند بابام، اما بابات از ما حرف شنوی نداره. همون که گفتم تهدیدش کن، اما خب حرمت پدریشو حفظ کن. یعنی بهش بگم خودکشی میکنه؟ نه چجوری بگم، بگو میرم جنگل پهلو میرزا کوچیک خان. بابام از جنگلی ها بدش میاد. خب سنگ موف گنجشکم موف. بذار شایدم گره. شاید نداره. بابام اینقدر از جنگلی ها بدش میاد که اگه پاش بیفته حتی حاضر میشه با حلیمه خاتون ازدواج کنه. خب موضوع حله یا علی. سلام علیکم. انشالله بهتر شدین آقا جان، خدمت میرسم. به امان خدا. بابا جون یادت باشه اینجا ایران تو. اونا به زور اومدن اینجا.
چشم آقا جون، چشم. عمو جان، حکیم با اجازت. به امان خدا. ولم کن پسرمو عرضی داشتم. پسرمو داری اشتباه میکنی. اعظم اخلاق نداره ها. من عرض میکردم اینا یتیمای مشروطه مشروع هم نذارید بچه هاشون به دست انگل و پیلا بزرگ بشن، وگرنه راه پدرشون رو به سفارت انگلیس ختم میکنن. یه ده هست قهدی نرفته گندم و جو از چند خدا خریدیم طالقون. شما استراحت کنین، فردا وقت بسیاره. خب اون زن انگلیسیتون هم که راضی بود. اصلا مگه خودش شیرینی خورون را ننداخت؟ اون میخواست تو سرخر دائمی سرگرم این بچه بشی تا مدتی اینجا بود. حالا هم رفته و تمام. ولی من و اعظم واقعا هم دیگه زهر ما رو اعظم گفتم اسم اونو پیش من نیار. پس من میرم جنگل کنار میرزا کوچک. اولاغ ژنرال داسترویل داره میاد راه زمینی برای ارتش بریتانیا که در بادکوب میجنگه بسازه. بریتانیا یعنی نصف کره زمین. کارون جنگلی هم تمومه با اون 4 تا تفنگچی بدبختش. اینو بفهم. تو هم برو پس یک جنتلمن واقعی گزارشگر این جنگ تاریخ ساز باش. جریده رعد و تایمز هم منتظر قلم تو هم. پسره کودن میرم پیش کوچک خان. پدر افسردم نمیخواست باور کنه که انگلیسیا تا بیخ گوش میرزا نفوذی داشتن. گاهی میزد پشت دستش و میگفت چه خوب شد غیر از میرزا کسی اسم و محل زندگیمو نمیدونست و سکوت میکرد و سکوت. منو میاری که دیره با برده برده سازم بین برده بسازین. منو میاری که دل بسازین. حیره حیرانه ناز میکن جانه. بیا بشیم خانه بیا بشیم خانه بیا بشیم خانه بیا بشیم خانه. حیره حیران ای بابا چی بابا این اصلا دست میدیم شدیم تو بسات اینجوری میکنی. سلام برای چی میکنی؟ بری بگم تو. سلام خانم. اینجا هم سیدی دست میزنی. سلام آقا خوش اومدی. سلام. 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 سلام آقا. برای آدمان شنمون یه فکری کنی. بابا جون بدش من. بگیم ماما کسی شده. بیا. ببخشید بابا. بابا. ست کازم اومده. سلام سیمون. سلام. زیارت قبول. بارا چی شد؟ نشد میزا. انگلیسی ها صدرش کرد. فضلالله یالا نمیگی همینجا سر میکشی میری تو بخش نسوان. دائم به هم بزدی. حالا وقت گیره بردی بیا اینو ببر حنا ببر. باش. سلام آقا سید. زیارت قبول. سلام خاتون. چیه خدا بد نده. نذاشتن بارو بیاری. کاروان با قاطر و شاتر بازور گرفت. 3-1 حوالمون دادن بانک شاهی.
رطب تازه دارم، رطب خوب دارم. بدو بریم. سلام. عرضی داشتم. دو تا سیخم بده. چشم آقا. پدرم یه راپورتچی زرنگ داشت که مثل شبح همه جا بود. حتی از توی سفارتخونه هم خبرایی به دستش میرسید. حلیمه خاتون همیشه میگفت راپورتچی بابات با اجنه رابطه داره. سلام. قصه نخور. چایی تو نخوردی؟ میدونستم خبر میشی قبل من که صاحب بارم. کجا؟ داشتیم اختلاط میکردیم. چرا ترش کردی ها؟ سلام میرزا. اینه یه گاو زور داره. رمزون گاویه دیگه. میشناسیش که خداییش کافره ولی تشخص داره. شتر رو با بارش میخره. کسی دیگه ای جای اونا بودا به زور دگنک ازت میگرفته. الانم به زور دگنک گرفتم. اون بارا غذای بچه یتیمه. نگو که دلم نازکه. گریم میگیره. پسر جون به یکی بگو ندونه که زیر اون به اصطلاح یتیم خونه نصف نون مردم تهران انبار شده. آرد میفروشی؟ میفروشم میخرم. خب کارم همینه. این حوالی بانک شاهی. هر 3 خروار یه خروار بده من. شوخی میکنی؟ با این حواله یه من بارم بهت نمیدن. الان 40 برابر شده. اگه واقعا مسلمون شدی من روزی 150 تا یتیم و نوکر و کلفت رو باید نون بدم. 3 به 1 بردارین حواله رسما. یعنی با این حواله بهت یه دونه ارزانم نمیدن؟ بدش به من. چی شد؟ صدقازه بریم تیم چه خودم. برمیگردی. چطور نه؟ چه نه همه تو مثل این مرغا از تخم رفته حلیمه خاتون برای فردا بگو مرغ بپزن. هر مرغی که تخم نمیکنه. حالت خوبه خاتون؟ یه ماه بچه ها غذای گوشتی نخوردن. ارزن نداریم بدیم به مرغ از تخم رفته. تیمچه آقا جونم حاج ابوالفضل بنکدار هر روز قطار کاروان می اومد و می رفت. اما روزگار کاری کرد. پدرم که با عموم سالها بود حرف نمی زد غرورش رو شکست. به خاطر بچه ها اومدم. قول دادم بابا جون نذارم وقت تو دلشون تکون بخوره. الان کاروان خورد و خوراکشون توقیفه. شما قول دادین هم خان داداش جان. کاروان شما هم الان خوراک ارتش انگلیس شده. شتراتون هم کباب کردن رفت. ای پاچه انگلیس دادم بودم کاری از دستم بر نمیومد. میشه پس گرفت. خورده نشده. خبر دارم هنوزم مرز هندوستان تو گمرک منتظرن اگه صندوق برج بود پس بدن. جناب سیدی عصبانی میشه. باز کار روزنامه 1 ساعت عقب افتاد. فقط به خاطر بچه ها این پناه. حیف که مدرس بهشون گفته حق ندارین کتک بخوریم بیاین شکایت. باید بزنین تا برن شکایت. وگرنه میدادم اون کاسم رو بزننش تا همه انباراشون رو لو بدن. سفارت میترسه اخونده تحریک بشن. را بیفتن ملتم دنبالشون. الان نجف و خم و تهران ساکتن و گرسنه. وگرنه دم مرز هند بارشو میگرفتن به جای حوال کتکی هم بهشون میزدن. کتکشون هم میزدن. خیمه که با میشه تماشا داره.
آفرین و صدواری کلا داره. یا علی خیلی خوب، خیلی پهلوون قوی شدی، ماشاءالله، هزار ماشاءالله. مبارک. تو اینجا چیکار میکنی؟ بیلی بزنی؟ الان برای شما هم زرد میگیرم ببینم چی کار میکنی. منم یه پهلوون، پا میذارم توی میدون، دیو و هلاکش میکنم، از قصه پاکش میکنم. جناب میرزا محمد جواد، من از دست این آقازادتون خلاص بفرمایید. میگم جناب سقط الاسلام اصفهانی داماد ماست. من درباره ایشون غیبتی ندارم بگم، صفتی درباره ایشون نقل است. ایشان شهره هستن که آخوند اهل پلیتیک و مخالف این دول مترقی و متمدنه هستن. چه غیبتی؟ عجب گرفتار شدیم. مجتهد فرمودند هم دروغ هم غیبت. با ترقی و تمدن مخالف نیستن، با اجنبی مخالفن. بچه جان من گفتم پلیتیک کجا، آخوند و دین و نعلین و عبا کجا؟ علیکم السلام. فیلم شب بازی دوست نداری؟ بدبخت شدی، بیچاره شدی، یتیم شدی. جان استرا تو خاطراتش نوشته ساعت 10 صبح به تهران پایتخت ایران رسیدم. شهری با جمعیت حدود 500,000 نفر در دامنه کوه البرز. من عرض می‌کردم اینا یتیمای مشروطه‌ای مشروعن، نذارید بچه‌هاشون به دست این گلوپیلا بزرگ بشن، وگرنه راه پدرشون به سفارت انگلیس ختم میکنن، وگرنه راه پدرشون به سفارت انگلیس ختم میکنن. عرض کردم ادارهش میکنم. از فضلالله اعظمم بگذرم، از اون بچه ها نمیگذرم. درخواست کردم یه آدم مورد اعتماد که مردم کوچه و بازار تهران رو بشناسه. گفتن تو هستی. فدوی واسه جان نثاری پا پیش گذاشتم قربان. مثل ایرانی ها تعارفی نیستم. اگر موفق نشی خیلی محرمانه است. به جز شخص سفیر احدی از آن خبر ندارد و نباید خبردار شود. تأکید میکنم احدی. قربان شما خیلی دارید سخت میگیرید. توی سال گذشته خیلی اتفاقات افتاده. رژیم تزار روسیه سقوط کرده، امپراتوری عثمانی در حال از هم پاشیدنه، آلمان در حال شکسته. چشم به هم بذارید درجتون رو پس میگیرین. مردک، تو کی هستی که به من دلداری میدی؟ فقط کمک کن پیداش کنم. قربان من تاجرم، ارتشی نیستم.
اما به خاطر شما حاضرم این سگ بو بکشم تا پیداش کنه. ارتجی نیستم، تجرام رپورترم. برای خر کردن مردم خودتون به درد میخوره. وقت اینه، هر کسی با هر شغلی وقتی با سفارت پادشاهی ما همکاری میکنه ارتشیه. نشناختیش؟ قربان شما کسی رو با این شمایل توی تهران پیدا نمی کنید. اینا تو جنگلن، حتی اونجا هم نمیتونید به راحتی پیداشون کنید. یا این پیدا میشه یا تو گم میشی از این دنیا. سایتون کم نشه، جبران کنم به شادی. سرت سلامت عمه جان. بفرما، من با بچه ها میرم. در یتیم خونه رو کی تخته میکنن؟ نمیدونم کی تو مراسم برگشته گفته که با رفتن حاج ابوالفضل و اومدن قحطی یتیم خونم بسته میشه. آمیزا فضلا به دومش من این که زبون درازی میکنه. هنگام تشییع عرض کردم میزا محمود خان نقدششون اوت کرده از خبر مرگ دیدن، افتادن تو بستر. به بنده هم فرمودن با این اوضاع وبا و فرار اشراف از شهر نمیشه ختم آبرومندی گرفت. مخالفم. دخالت در امور پلیتی و وارد کردن دین مردم به مجادلات امور دنیوی از گناهان کبیر است و نتیجهش هم همین قحطی و امراض است. من با این سید سیاسی دخل تمام نمیشه. مرحم است. به شادی جبران کنم باشید. من عازم سفر هستم. یا الله. تصمیم چی شد؟ مجلسی نداریم حضرت ها. عوامتون آبش با شما توی جوب نمیره انگار. اگه کسی یه جو عقل داشته باشد میفهمید که قنات ایشون و شما یه مقنی داشته است. آبش هم جاری است تو سفارت فخیمه انگلیس. نه. لوتیا و الباتا میپری، برای سن شما یکم دیر نیست. ملت فعلاهای ترکمنچای و گلستان و الوات میدونن، نداشت مشتی های مسجد بازار. خوشو بیامین. حلیمه برونه اینا شیرین خورده یا نم زدن پسره داره میره سفر. حالا وقتی هدایه تو اینا عاشقن نجیبن. من تا جیک جیک کنم. سلام. انشالله به محض اینکه رسیدم اونجا به تلگراف میزنم. خطرناکه مرس. نرو. مجبور که نیستی. چاره ای ندارم. باید هر جور شده ثابت کنم که میتونم رو پای خودم وایسم. همه خبرام هم تو تایمز و روزنامه ایران چاپ میشه. مرتبا به تلگراف میزنم. دلم شور میزن. نگران نباش. فعلا که با مرگ آقا جون نمیشه حرفی از عروسی زد. بابام هم که مثل همیشه مخالفه. ولی من سعی میکنم تا یه ما دیگه برگردم. بازم به اون نامادری انگلیسیت که بانی نامزدی شد. انشالله آخر کار مام میشه یه عروسی مجلل تو همین باغ. انشالله. دهنتون بشتم. بله حلیم خانم اومدیم. این بچه ها شدن گرفتاری به پشت ما. تو فایمی قطعی رو سیدشون گرفته. این نامه، وصیت نامه، این هم کلید. نامه به کت خدای ده بالاکوه. یه ده هست قهوی نرفته گنده و جو از کت خدا خریدیم. یه وجوهی هست برای این روزا. آقا جونتون یه دونه صندوقچه به وصیت گذاشته. نصف تهران رو گشتم. هرچه چشم میندازن نمیبینمش. نشناختمتون. عجب کلکی هستی. ترس من اینه که متوجه حضور من بشه و فرار کنه، وگرنه تمام شهر رو محاصره میکردم. خونه به خونه میگشتم تا پیداش کنم. اینجا نمیدونن که این نونگاهی منه که داره نون دستشون میده. بریم. نه یا
نمیاد. سرکازی برو. نمیشه برسیم دعواست. از برو کنارم اونجور. چطوری جنب کمر زده؟ میگم ما بریم حجره من. خالیه که دیگه اسمش انبار نیست. امشب پر میشه انشالله. تو راه هم سرکازیم شب میره میاردشون اونجا. توی همه دیگه بریز. نمیخوای کچاشی؟ نمیخوای کچاشی قشنگ میشه؟ میخوای به کچا کنی؟ آره سبزلی بزن آخه نداره سر و صورت بزن بزن دیدم یکی فرار کرد. ای وای خدا لعنتت کنه گروه پاک فتنی رو چرا زد؟ مسیر کاروان این به هم را پرد. مرزا کمکم کن. باشه کمکت میکنم. کمکش کن گروه پاک. بریم ببینیم کسی کمک نمیخواد. الان به هوش میاد. عمو جان یه سر بریم انبار. اگه درد داشت بهش حب بده. دیدی عمو خواستم سرم تو لاک خودم باشه نمیذارن. میگم با گرگ دنبه بخور با چوپون گریه کن چشتو رو کرور مردمی که دارن جلوت از گرسنگی میمیرن ببند یا باهات میجنگی. دیگه چاره‌ای جز جنگ نیست. بجنگی؟ با کی؟ بیا بخون ببین تو این اوضاع چطور از خدمات دولت انگلیس به مردم ایران نوشته. اینا منورالفکرای این ملکن. با اینا چطور میخوای بجنگی؟ عمو جان
انگلیسی هیولای 1000 دسته که از هر آستینش هر چقدر بخواد آخوند و ریپورتر و رژیسور و جنگلی و صاحب منصب بیرون میاد. بردار زن و بچه تو برو همون قصبه بالای کوه. رها کنین وبا و قحطی و انگلیس رو. اگر این یه چشم انگلیسی دستش به تابوتشو دارم میسازم. خپان کردن. آردار رو کم فرستادی. همه فهمیدن. من آردار رو کم فرستادم بر اون پدر. سلام علیکم. ما خرج ارتش رو میدیم و درصدی رو مصادره تامین میکنیم. خیلی آرام. تو هم به ارتش و سفارت کلک زدی. سهمت شد 1%. اما قربان من 5%م. گوش کن. تا آمدن جنرال دنستویل باید اون مردک رو پیدا کنم. شما خیلی سخت میگیرید قربان. خبر مرگ بچه حد رو از لندن وگرد تلگراف میکنند اگه پیداش نکنم. در لندن هستن درسته؟ بله قربان در لندنن. ساعت 7 صبح 11 دی ماه 1296 شمسی ژنرال دانسرویل وارد خاک ایران شد. در این زمان انقلاب اکتبر 1917 میلادی روسیه اتفاق افتاده بود و قرارداد محرمانه‌ای که روسیه با انگلیس ایران رو بین خودشون تقسیم کرده بودند افشا شد و باعث جو ضد انگلیسی شدیدی در میان ایرانیان شده. ژنرال باراتوف و سرهنگ پیچراخوف همه لشکر خودشونو تحت اختیار انگلیس قرار دادن. انگلیسی‌ها با این کار یک لشکر با لباس روسی برای جنایت‌های خودشون در اختیار داشتن. Sir, General Baratov and Colonel Pichlikov have provided the road security. As you have been informed, the rest of the Russian army has now been paid for. They are completely at our disposal. Lord Jacob Rothschild and I, representatives of His Majesty King George V, thank you for your cooperation. My soldier and I will be by your side until date. Precisely what His Majesty would expect from his soldiers. Очень спасибо, очень хорошо. Sir, the leader of the Cossacks in Tehran, Strzelecki, has pulled back from Russia and sent a message of loyalty. As expected. Due to Lord Rothschild's foresight. Wait. My name is Hessam, reporter for Iranian newspaper. My name is Major Smith, war reporter. We'll be traveling in a car together. But Bichakov is the commander of the Kazakh and soldier of the Tezar. What are they doing here? They're trying to get him back on the throne. When can I interview them? اینکه جدی گرفته شدی به خاطر دستور سرمرلینگه. پس زیاد حرف نزن. برو سوار شو. Moving on!
حسام مرتب واسه اعظم تلگراف میفرستاد و اظهار محبت میکرد. سفارت همه تلگراف ها رو شنود میکرد، از جمله تلگراف های حسامو، و رونوشتاشو به عموم میرزا محمود میداد. آژانس رویتر اخبار وحشتناکی از قحطی و مرگومی در 100 تا صد ایران به مطبوعات بریتانیا گزارش میکنه. میخونم تنم میره. ما 1/10 نیستیم. ایران 80,000 یهودی و 20 میلیون مسلمون داره. برابری و برادری بهتر اونا هم بشن 80,000. این که دیگه تب نداره، لرز نداره. پدر سوخته بدتیمت. الان یهودی و ارمنی و زرتشتی هم دارن طرف میشن. اون یهودی که نتونه تو این اوضاع کارشو سکی کنه همون بهتر که بمیره. بیا اینم حواله تحویل سهم جناب عالی. بفرمایید. این مسیب کجاست؟ زور شد. مگه نگفتم برو پایین ببین مسیب بارمون رو بسته برسونیم این تمام قوتو به یتیم خونه. فصل خیلی مضطرب میره. تو چیکار به مضطرب رفتن اون داری؟ آخر شب دیدم مسیب و زنش میرفتم بابا پولی کردن خاتون. فضل الله نره بودو بریم باغ، حتما برده اونجا. شاید نیست خاتون. مراقب مریم باش. دستور نده. مسیب آرد گندم تو بردی یتیم خونه؟ نه خاتون، دیشب که می اومدم کوچه پر بود از یاغی و گرسنه. مسیب داری چی کار میکنی؟ چرا نیا خاتون، زبیده خاتونم مرد. یا ابوالفضل چرا؟ رفته بود به دیدن خواهر مریضش. وقتی برگشت گفت خواهرم از وبا مرد. این بچه های خواهرشونه با خودشون آورد. دیشبانش خیلی بد بود. منم حالم بد شد. اومدیم اینجا که مبادا شما بچه ها ماجور کنین. بلند شین برمتون پیش حکیم. فضل الله ول کن، ننه بیا بریم بابا تو همونتو بیاریم. ول کن میگم، ماگیر داره. فضل الله دیروز با هم دوغ خوردیم، از استکان هم دیگه هم چای خوردیم. اگه وبا بود الان دیگه گرفتن. فضل الله باشتا منم بیام، تو که نمی. فضل الله برو مریض خونه، نمیذاری تو یتیم خونه صدا بزن. همون بیا چلی. فضل الله نمیز تو یتیم خونه، خشا ماگیر میکنن. فضل الله فضل الله ننه تو بیرون روی داشتی؟ آره، نه به مریم دست دادم نه به اعظم. مسترام شستم.
مساعدت‌های صدراعظم و سفارت انگلستان چی بوده؟ پدر سوخته اومدی وسط گوه استفراغ مردم چی سنخال ببری یه روز احنامه ترکمانچای امضا میکنید که کفار ارمنی و ازبک و کرجی به درد میخورن یه روز احنامه گلستان امضا میکنید که آب شور به چه درد ما میکنید الان که تمام مملکت رو دادی دست انگلیس به بهانه ترقی و تمدن دیگه چی باقی مونده که اومد ببرید بیشترم من آسپرین میخوام من گله میخوام من شکر و نمک میخوام اینا دارن میمیرن حس دارن بخدا دارن تا اون دارن نقای فکر میکنی بیا نگاه کن بیا ببین چه میخوای برای انگلیس و ساخت این جوونا خوب میدونن تو این ملک چی میگذره ولی آتیهشونو در اطاعت از سفره‌دارای انگلیس میدونن که اگه کر نباشن کور نباشن میتونن بفهمن تومار مردم یه مملکت داره ظرف چند هفته پیچیده میشه و هیچ رجلی هم نیست که رجاله نباشه و فریادی اون در رو باز کن تیغستون شمرون عیاش خونه ای بود که انگلیسی ها شبا اونجا جمع می شدن. پدرم کمین کرد تا کار جان استرا رو تموم کنه. فضل الله وبا گرفته اما دستش از خبر وبای برادرم لرزید. حکیم گفت شاید دیدار به قیامت بیفته خیلی بابا میکنه همونجا مبادا این مرض وارد یتیم خونه بشه این مملکت شده یتیم خونه اینا علمدار ندارن که اگه داشتن جلو میافتاد که انقدر خار و ذلیل نشیم که تو گوه سفر بمیریم لااقل با عزت میمردیم هر کدوم از اینا با 2 تا حب و 4 تا قاشق شربت زنده میموندن ولی نداریم از کیو کجا میشه خرید دواشو بین حد بشایه شده که کاروان دانسترویل برای چند هزار نفر دوا برای پیشگیری و درمان داره حتی یکی از اطباء پیشنهاد کرده که در ازای دارو طلا و جواهر بده ولی قبول نکرد تو میتونی ازشون بخری؟ آره میتونم میشناسیم هم دیگه میخوام ازش اجازه میدین فردا صبح خبرشون کنیم برای تشییع؟ نه همین نمیشه زنها رو خبر میکنیم یا 10 تومن پول بدید ندارید هم برید یه جا خودتون چالش یه اتول انگلیسی داریم بشری اسب و تفنگم کجاست؟ شما برو من میام
قربان، یکی از دوستان من 20 ساله تو کار فوتوگرافی جریده است. اگه اجازه بدین این شمایل رو نشونش بدین. جنگلی بفهمه من اینجام فرار میکنه، وگرنه فوتوگراف رو میزدم روی دیوار. 10,000 تومان هم جایزه میگذاشتم برای دستگیریش. قربان، این دوست من همسرش انگلیسیه، دیپلمات سفارت هنده، از دوستان نزدیک سر مورلینگه. آمیز محمود خان، بزمه بدون سوگونی به نمیاد. بیشکارا نبستن در این خراب شده رو. اعتراف کنم دوست داشتم پسرم حداقل صدر اعظم این مملکت بشه. واسه همین فرستادنش همراه کاروان داسویل، واسه اینکه این عشق احمقانه از سرش بیاد. ولی خب اون عاشق نشده، عاشق کلفت یتیمای نوچه های شیخ فضلالله نوری. ستوان بیا برسیم. من و تو هر دو از دست داده داریم. چشم من پسر، تو دنبال اون جنگلی هستی و من دنباله. بیا نمیخوای برسی. خب چی میخوری؟ کنیاک یا شامپاین؟ هر دو هدیه امپراتور جورج پنجم. به من نگاه کن، سوال مهمی دارم. با این نشان عالی اون وقت پسر احمق من از این میکنم برندی. هیچ وقت با یک افسر ارتش بریتانیا این گونه حرف نزن، علل خصوص اگر نجیب زاده باشه. از این مدل سگهای کاخ بکینگهم هر کدام چند تا دارن. اون عکس رو شناسایی کن. چه صوفه؟ مردم از قحطی جون به لب شده بودن. ساعتها تو صف نونوایی می ایستادن تا یه تیکه نون جو ارزن بگیرن. تو یکی از این نونوایی ها غیرت مردم از توهین نظمی چیها به یه پیرزن
به جوش میاد و با تظاهرات نظمی عروضی رو میکنن. تصور ما این بود که وزیر مختار انگلیس این مردک رو تبعید کنه خط اول جنگ. چون اعلی حضرت پادشاه بریتانیا مدال مرحمت نمودند وساطت بنده رو پذیرفتند، وگرنه الان جنازتون خوراک قحطی زدگان کشورمون شده بود. جناب سید ضیا، تصدیق می‌فرمایید که من مثل جناب عالی و آقای تقی‌زاده جزو کمیته آهن و کمیته زرگنده بودم؟ بله، بلا شک عضو آتشین و ناطقی زبرده و است. تصدیق می‌فرمایید اگر منورالفکرانی مثل ما نبودند اون ستوان یک چشم جرأت داشت اینجوری تو تهران جولان بده؟ مگر بنده در رکاب شما تقی‌زاده و دیگر منورالفکران نبودیم که استبداد، ارتجاع و مشروعه شیخ فضلالله رو کشیدیم بالای دار و دادی تو روشش بول کردن تا احدی جرأت نکنه در مراسم تشییع جنازش شرکت کنه. و مگر بچه های کمیته آهن نبودن یک سال بعد اون سید عبدالله بهبانی مرتجع رو با تیر زدند؟ و مگر من زمینه تبعید و محجور کردن و نابود کردن سید محمد طباطبایی رو با همین دسته تیر خوردم، با قلمم، با جراید گوناگون و جریده رد حضرت عالی فراهم آوردم. این مزد اون دستی که با نوشته ها مدرس و با همه قدرتش در بدر کرد که حالا این چک به پوش کل پوک اینطوری خفیفم کنه. البته فقط منورالفکران نبودند. خون جگرها خورده شده تا آخوندهایی مثل اسدالله خرقانی و ابراهیم زنجانی اهمیت ترقی و تمدن رو بفهمند و در کنترل مراجع صاحب نفوذ نجف کمک حال باشند تا طناب دار شیخ فضلالله بافته بشه. من میخوام کنار ما باشید. منتظر عذرخواهی کتبی شما هستیم. حضرت اشرف، جسارت آمیز محمود خان قبل از این ملاقات به من گفتن نگرانن مبادا تاریخ قضاوتی درست راجع به جناب سید ضیا نداشته باشه. آهای جهود زرنگ، تاریخ رو ما می‌نویسیم و ما درس میدیم و اگه تو 100 سال دیگه عمر کنی خواهی دید که بر کرسی قضاوت تاریخ همیشه قاضی القضات یک انگلوفیله. فرمایشات شما با حساب و کتابایی که کلنل هیگ وقت تشکیل کمیته آهن و زرگنده میکرد یکم با هم فرق داره عالی جناب. میرزا محمود خان اگر حساب کتاب به کار می اومد که الان ریاضیدانان پادشاهان جهان بودن. از روی این سرمشق بنویسی. فضلالله بله بشین از روی سرمشق بنویسی. بشین. خیلی بیراه اومدیم. اون کوه برفی رو که رد کنیم جلو انگلیس ها در میه. نرسیده به اسادمون. روشنی اون حیوانو بگیر بیا.
بیارش سر ببریم بدیم مردم. مردم روستاها از مرگ و قحطی و بیماری فرار می‌کردند به سمت شمال ایران که گفته میشد میرزا کوچک خان به 700,000 نفر غذا و جای خواب داده. گاهی مسیر کاروان دانسرویل و این مردم در حال مرگ یکی میشد و در کنار هم اتراق می‌کردند. دانسرویل در خاطراتش این اوضاع رو توصیف کرده بود. شما همه ایران دیدید، اروپا رو دیدید، تو مهمترین جراید دنیا کار کردید. چرا رجال ما نمیتونن سر شما بدن و از این کشور؟ Frankly, because you don't deserve it. لیاقت نداریم؟ No. خیلی تو اینا می‌ظرف میزنی. This is proven political strategy. If people are behind their leader, the world kneels. شماها ترسو هستید. In the last 100 years, your leaders have died alone. Their blood is on your hands. کمی تاریک به خون جوان. Go to your people and see the fear we strike in their hearts. I must to the general. نترسم اونجا منم. امو جان شما اینجا؟ وبا اسب و تیفوس تهرانی گرفته. فضل مرد. بچه‌های یتیم خونه هم غریبی که مبتلا بشن. اعظم چطوره؟ دوا نرسه همه میمیره. مگه دارو نیست؟ دست ایناست. چند هزار تا سرباز روس و انگلیسی یکیشون از مرض نمرده. میخواین من باشون صحبت کنم؟ شاید بتونم راضیشون کنم ازشون دارو بگیرم. وقتی اجنبی اسلحه‌اش رو گشته رو سینه چیزی به صحبت بهت نمیده. تو فقط من بگو جای داروهاشون کجاست. بیش از 30 نفر آوردیم قرنطینه. غذاشون رو چی کار کنیم؟ نه حلیمه نه یا تو قرنطینه. ای کاش خواب باشه همه این داغا و بدبختی ها. خوابه گدا خوابه شا خوابه ای بیداربان چرا با این بچه ها رو دست مادر بمیره ها؟ اینو ببر بالا لباساشو بسوزون بعدم همون میشه. چشمک سیاه شده میدونم من گرسنه یا مریضی. مرده ببرش بیرون. حکیم به داد برس.
چرا اینجوری شدی؟ از کجا با گیر کردی؟ بچه بود پشته بود از اون گرفتم. تو مطبخ که نرفتی؟ بعد مستراب رفت. هیچ کس تو مطبخ نده تا همه رو معاینه کنه، حتی حلیمه. بری تو ببینه، بچه رو ببر تو. یالا در ببر. شب به خاک بسپرنش کسی متوجه نشه. ببریمش پیش فضل الله. همه خبر دار. تو اینجا چی کار میکنی؟ حلیم خاتون؟ چطور از بچه ها تو حیاتی نصفان حالشون به هم خورده؟ برو. خوب شد حالش. چند روزی میره پیش اقوامش برای استراحت. چی شده دخترم؟ حالم به هم خورده. بیرون روی که نداشتم. نه. جای درد میکنه؟ آره. چی شد؟ برای چی اومدی اینجا؟ این بچه رو ببر خونه. مگه نمیبینی که هم بدبختی دارم؟ چرا اینجوری میکنی تو؟ حوصله‌ام سر میره. درک حوصله‌ات سر میره. پیغامو میفرستم مراقبتون باشه. عزیز آقا درشگر آماده کن. چشم خاتون. چیزیش نیست. چی شد؟ چیزی نیست. حسب بابانی حکیم؟ نه فقط ترسیدم. حق دارن والا. منم ترسیدم. اینجا تاون زده است. برید. آتیش تازه. اول قحطی بود، بعد وبا، تیفوس، الانم که طاعون شروع شده. آتیشش زدیم که سرایتش کم بشه. سلام ننه. اینجا کسی زنده نمونده؟ چه یاغی مؤدبی. دنبال سرپناهی. دور بزن پشت ده. هیچ چند نفری هنوز زنده. بریم. ما هممون یه مریضی داریم، اما این نداره. رئیس انبار قلعه مراغه بود. انگلیس ها انبار آتیش زدن به بهانه‌ای که دست دشمن نیفته. این جون سالم به در بود. اون جایی هم که شما نشستی دیروز آتیش زدم. سالمه. خیالتون راحت. غذاتون رو بخورید. بسم الله. از همچین بی غذا هم نیستین. اگه هر شب چند نفر بیان یه قاطرم همراهشون باشه. خب آره وضعیتمون خوبه. این تنها مسیر امنه. گمرکی داره. حداقلش یه قاتل. یه دست لباس نظامی انگلیسی میخوام. داری. سوراخه. خونیه. میدم بشورنش. 2 از پیش قراولاشون دخترمو دیده بودن که یه خرگوش پیدا کرده بود. میخواست ببره واسه شوهر مریضش.
انگلیس‌ها بهش حمله کردن، فرار کرد، دنبالش کردن، نهایتا شوهرش یکیشون کشت، خودشم تلف شد. دخترم هم اون یکیشو فرستاد به درک. فردا انگلیس‌ها مجبورن از اینجا رد بشن. کمک کنین گمرکی یه غذا واسه این گرسنه‌ها بگیریم. به هم کمک میکنیم. Go and see what I want. Yes, sir. میپرسم موضوع چیه؟ چی میخوای؟ نون یا هر چیزی که این آدما رو سیر کنه. دوا هنوز تو کاریه. عمو جان اینا مریضن. دوا هنوزم تو کاریه. یکی مونده به آخر کاروانه. بله همونجاست. اصلا منو ندیدی؟ برو. چشم. They want food. We're not a damn charity. We can run over them. No. Give them conserve. The British Army is kind to the people. Violence is for the Cossacks. Sir. این مهربانی ارتش بریتانیا رو برای نوحت تعریف کن. اگه علمدار داشتیم اینقدر از مرز رد میشدی همین مردم خفتت میکردن. خفتت ماکدین یعنی چی؟ I don't know, my lord. Smith! خفتت ماکدین یعنی چی؟ I don't know, my lord. خفتت ماکدین كفتب كده كفتب داری میاد.
صندلی باز کن. The misery of these people, and the old woman's words, Cheftef Mikadan, reminds me of Buckingham Palace. Yes, indeed, my lord. My thoughts exactly. Proceed, Lord Rothschild. Your Majesty, a man consumes 2,000 calories per day. Now, if someone was to come along and offer a good price for half of his nutrition, the world wouldn't consent. Now, in Iran, they harvest the wheat and oats to make their staple food bread. The seeds they use for seeding and some for feeding the livestock. However, for a good food, perhaps we could offer more money. There's nothing left to eat. This operation reminds one of 1841 and the potato famine. It broke Ireland and brought the people to their knees in desperation. Iran is not Ireland. Exactly. But you know, no permission was given to build a railway in Iran due to its proximity to India. Their transport is not trains or cars, but beasts of burden. Now, if we were to buy the grain cheaply in the summer, refuse to sell it, and drive up the price of wheat, they would be forced to eat their livestock in winter. Sir Charles, have we got the power to stop the importation of wheat from India? Yes, it is, my lord. Good. Their supply is already running out, and their herbal medicines will die in the winter. Very soon, the Iranian people will be silent and desperate. When nomads have no cattle, they raid and fight amongst themselves. Exactly. Divide and conquer without even firing a single bullet. Indeed. No report will be made from this meeting. Lord Rothschild, it is our wish that you should oversee the execution of this mission personally. Your Majesty, with announcement for Lord Balfour's declaration, I am so filled with joyous anticipation that I could walk to Iran. عمو جان چرا گفتی همه دواها رو نیارم اینجا؟ گفتم یه وقت میان تفتیش میکنن اینجا رو به خاطر شما دواهای منم میبرن. بیاین بالا بابا. اگه قبل از غذا دستاتون رو بشورین آب جوشیده هم بخورین دیگه وبا ترسی؟ ترسی؟ آفرین. تو رفتی اینو سرگرم کنی تا دزدان دلی جان از چشم اون پنهان بمونن. نه
وقتی یادت اومد بگو. نمیدونم. عبدالستار به پدرم در مقابل پول و جواهرات فراوون آذوقه فروخت به طمع اینکه بعداً مصادره کنه. چه خبرته؟ سلام آمیزا. به اونجا وایسه ببینم. پیغام دادی میای تیم چه؟ گرون گفتی پولم جور نشد. منزل مزاحم شدم. بیا. اینم همونقدر که توافق کردیم. تیم چه خود تحویل میگیرم. میشمرم. پدر خدا بیامرز دیگه انگشتان یاقوت تو شرکوش زدیم. نمیفروخ. به روح پدرم اگه یه من جنس کم بفرستی یه کلکی تو کارت باشه میکشمت. اما راه هم نیزده بدش به من. چجوری میخوای ببریش؟ با 100 تا داش مشتی تفنگ به دست یه ارتش هم جلومون بیاد یه دونه گندم تحویلشون نمیدیم. سهر دم تیم چه من فراموش نکنی. شاه ایران آماده سفر تفریحی به فرنگ بود و مرتب نخست وزیر عوض می‌کرد. اما اوضاع هر روز بدتر می‌شد. معتمدین و متدینین هر شهر شروع کردند کمک به قحطی زده ها. در شیراز که 10,000 نفر از آنفولانزای انگلیسی یا گریپ مردن، شیخ مجتبی محلاتی دست به کار شد. در اصفهان و کاشان حاج آقا نجفی و در تهران از طرف مدرس ثقة الاسلام اصفهانی. کنار زنده باشی قدم رنجی باشی. گفتم که 5 تا جوال برنجی گبه امرو اضافه کنن که دیگه کم نیاری. آقا مصطفی ارزاق میگفت باید 300 خروار گندم و جو پخت کنن تا مردم تهران سیر بشن. مردم که با یکی دوتا ملاقه در پختن که سیر نمیشن. آقا هی میرن تو صف هی میان دوباره میگیرن. همین آشو همین کاسه است میبینید که. خب عوضش میمیرن. حواله ها رو یواشکی پخش کن. حواله ها رو پخش کردم فقط واقعی آقا. شما به کارت برس. یعنی چه؟ باشه بده من ببینم راه بنداز یه جلو ببینم. میرم به اعظم و مریم سر بزنم بعدش هم مزار فضلالا گلبرگ جدی مقصدی درد بخواد تو تلفیش خدا نکدن. مادرم بچه همو نبینم. دل نگرونش نباش. از چشام مراقبشه.
میشناسمش، این مادرش. واقعا؟ کیه؟ جناب جانسترا، شما یک عذرخواهی کتبی به من بدهکارید. بنویسید. اون کیه؟ یه لحظه ببخشید بیا بزنی بکشی برمیگردیم به روز اول. حوصله مینویسه آقا مینویسه. بنویس. مینویسم. کیه ها؟ بگو کی دلی جان رو برد؟ خودتو راحت کن. Violence does not suit a lord's status. انشالله آخر کار ما میشه عروسی مجلل تو همین باغ. دهنتون بشنم. Say he got infected by cholera and died and was buried. Yes, my lord. Look, go to that village with your soldiers and show them that you were there, inside and out. Then send your cannonballs over to them. As a late Merry Christmas gift. Yes, sir. بره خونش چیزی گیرمون نمیاد. پیداش هم نمی کنیم. اگه رفت یتیم خونه پیداش نکرد چی؟ به یه فشار توسعه زیا بنده. با یه وزیر مختار رو بکش وسط. این دیگه ریقش در اومده. 50-50 هرچی که بود. تو عقده واگذاری اموال بابات بخوان داداشتو میخوای خالی کنی. دیگه سهم برت شته. خفه. خیلی خوب. 50-50. دکتر؟ بله. اون کجاست دکتر؟ اینجا نیست. شما که همه جا رو گشتین. کجاست؟ Sergeant Gordon, I said bring everyone. They're just kids, sir. Shut up! Bring them all! Yes, sir. Let's go, boys! Go! Go! Run! Come on! Come on! بشینید. بشینید. محمد جواد بنکدار کجاست؟
محمد جواد بنکدار کجاست؟ کجاست؟ بذار اینو برم بهت میگم. کجاست؟ شمرون تو خونهش پیش زن و بچهش. خونش؟ مگه اینجا نیست؟ اینجا محل کارشه. اینجا نوام خونه است. کلک بزنی؟ Sergeant Gordon, get everyone on the trucks. We'll all go there together. بفرم. هر جای ایران انگلیس پا گذاشته باش قحطی و مرض وارد شد. این جریده مثلا جریده‌ای که خانداداش ما همه کارشه نوشته باعث قحطی روسیه است. اونا که یه سال از این مملکت رفتن، سیستان، بلوچستان، کرمان، شیراز، اونجا که روس نرفته، اونجا هم قحطیه. البته قحطی و سنزدگی همیشه بوده است، اما اینکه یهو سر تا سری مملکت دوچاری مرض و گشنگی بشه نو بره. سلام آقا، شرمندم. Lever B. رمزونی گرفتن جواتیو. برو بریم. باشین حیفن اینا. رمزونی گوشتی هنو را بنده. چیه حلیمه خاطرم اینجوری شده بود. بگو اینجاست. من میدرسم. سلام. امانت میبردم، مال بچه یتیمه، خودت که خوب میدونی. نیافته دست انگلیسای کافر. بفرم. اعظم اولین کسی بود که خبر مرگ حسامو دریافت کرد.
ها دارم میشه تو ربوات. حلیمه ها آقا به خاتون بگو بیاد جلو دریچه آب انبار متروکه. چشم آقا چشم. آقا نمیتونه از تو حیات بیا، همین بالا برا توی آب انبار متروک کرد. برو. خوبی؟ ما همه خوبی. بچه ها هم خوبه. تو خوبی؟ میرم جنگل یه جوری که خبرش به انگلیس ها برسه. اینجوری دست از سرتون برمیدارم. ارزاقو بردیم یه جایی هم داشت و سید کاظم میرسونن دستتون. محکم باش. بس آرامش کی سهم ما میشه؟ می جنگیم تا زمانی که بچه هامون نترسن از سرباز و سفیر انگلیسی یا هر اجنبی دیگه. خدمت رسیم برای این حواله ها. خب میگم بفرمایید. این انگلیسیه زبون آدمیزاد سرش میشه یا نه؟ نه خیر. مطمئنی؟ خاطر جمع باشید. اینا بد مارمول کایر. من حواسم جمعه. اینا بگردون حرف دم بزن. عرض کردم خدمت رسیدی برای این حواله ها. حاج آقا انگلیسی‌ها سوال دارن که از کجا میخواد. یه من برنج، نیم من ماش، یا این یکی. یه کاسه قرمه گوشت گوسفندی بدیم بهشون. خب به من چه؟ بفرمایید حاج آقا. آتشا بده. میگن شما پشت این قضیه هستی. میگن مدرس سنی شده رفتش عثمانی. میگن نظمیه شریکی دزد رفیق قافله. مردم خیلی حرفا میزنن. شما این مستر رو سرگرم کن. آقا شما که منو میشناسید، طرف آیت الله مدرس بودم و هستم و به زور ایشان بود که این پست من دادن. مستحضر هستید که دولت انگلیس الان نزدیک 3 سال 25% پول نفت حق ایران که طبق قرارداد دارسی باید به دولت ایران بدهد رو نداده، بابت خسارت اشتهار به لوله های نفت. سود بازرگانی درصد گمرکی هم که قرار بدهن نمیدهن. صدر اعظم میگه در حدود 10 میلیون دلار و 2 میلیون لیره بدهکارن نمیدن. زور دارن. رجال سیاسی هم بی ارزن، سر در آخر دولت اجنبی ان، جرأت اعتراض ندارن. آقا اگه از این پول حتی یه چکش میرسید خیلی از مردم زنده میموندن. قاطر 15 تومن شده 300 تومن، گندم خرواری 15 تومن شده 300 تومن. خب افسره و سربازا که 1 سال مواجد نگرفتن، گرسنن فدای شما بشم. حالا از من توقع چی داری؟ تو بیا بگو. مستر جان ببخشید بیا اینو بگیر. حاج آقا خدا شما رو حفظ کنه. منظور اینه اگه حواله ای هم هست از برنج، نون، گندم، هر چی، بچهای نظمیه فراموش نشن. شرط داره. چه شرطی؟ شرطش این است که فردا جمعیت هر جا رفتن نظمیه مراقب باشه. رو چشم. نه کسی ها بگیری نه کسی ها بزنی. انگلیسی ها را بترسون. بگو اگه واردی محله بشن شهر شلوغ میشه و شورش میکنن. سفارت میگیرند و چی میدونم از این دروغا دلنگا که بلدی به ما میگی که ما را بترسونی حرف نزنیم. این دفعه اینا رو به اونا بگو. بله. فردام چند تا گاری بفرستین سهمی نظمیه رو میگم بار بزنیم. چشم. حاج آقا. بله. من یک کمی باید گرد و خاک کنم، اجازه میدی؟ بفرم. آقا این چه وضعیه؟ من از شما شکایت میکنم. من اینو به مقامات بالا گزارش میکنم. تمام اینا مسئولش خودتی حاج آقا. من از این بعد میدونم تو زندونا چیکار کنم. خونه داشلی رو منور کردی کاکو. دست شما درد نکن. رمزون چرا این عبدو ستار فکر میکنه تو خنگی؟ خنگ نیستم. به قصد کشت کتکش زدیم. یک کلم نگفت جای انباراش کجاست. گفتیم میریم از رمزون میپرسیم، گفت رمزون خنگه. خنگ نیستم.
همشو بلدم. خیلی خوب. بلند شو ببینم بلدی نه. بلدم خیلی نیستم. بریم. بلند شو. بریم. خیلی نیستم. بلدم. پوستبند قرمز هست. تا کیسه عدس‌ها باریه که از همون به غارت بردن. از پنجره پشتی باید ببریم یتیم خونه. پس تا مردم نرسیدن هر چی میتونیم ببریم بیرون. یا علی. انبار شاهی پر قوت و غذاست. چند تا از این انبارا تو محله سنگلج درش باز شده. به جنبین خودتون رو برسونین. حواله ها رو بدین، حقتون رو بگیرین. به جنبین. تقریباً حدود 9 میلیون نفر از مردم در این قحطی تلف شدند، یعنی بیشتر از حمله مغول به ایران. اما چون مسئول فاجعه انگلیسی‌ها بودند، این کشتار تقریباً از تاریخ حذف و دفن شد و هیچ اثر قابل توجهی در مورد این فاجعه نوشته نشده. حتی در کتابای درسی از اول ابتدایی تا دانشگاه در حد 1 صفحه هم اشاره نشده. سهم نظمیه را از پنجره پشتی دنبال من. باید میکشتین همشونو. الان هم قبل از رسیدن جنرال دانسترویل و سر روتشیلد همه چیزو پس بگیرید، ببرید انبار، هر چی لازم بود بکش. شنیدم گفتی انبارها متعلق به شب بوده؟ No sir, he didn't say Shut that. up, Sergeant. قربان، انبارها متعلق به یکی از دوستان بریتانیایی کبیر و سر چارلزه. بریتانیا نه دوستی داره نه دشمنی. مرفقت منافع داریم. سپسی کاکس، وزیر مختار جدید و من شنیدیم که گفتی انبارها شاهی بوده. بله قربان، انبارها متعلق به شاهی. مواظب باشی و یه دولت بریتانیا را به این ماجرا نکشونید. خودتون میتونید، مردمتون شاهتون. چشم قربان، با اجازتون. Sir, if we arrest this Jangali, it will do you great credit with Lord Rothschild and General Dunsterville. What greater gift could you present on their arrival? If we capture this fugitive, every Jangali in Tehran will be under your power. Please, sirs, this is my best chance. Sir Charles? جان سرا شکست خورده بود، اما رفت و سفیر را قانع کرد که پدرم در تیمچه است و اجازه کشتار واسه دستگیریشو گرفت. Burn this place. Yes, sir. You heard him, boys? Burn it. He's not here. Burn it! Come on! Set it alight! Burn it all down! Let's go. Come on.
روباک لردا این لونه کی از کشتن سیر میشن؟ 1 کرور، 10 کرور، 10 سال، 200 سال کی؟ Is he dead? Yes, sir. پدرم تا سقوط رضاخان در به در شهرها و روستاها بود و پنهونی زندگی می کرد. وقتی برگشت روزنامه ها با شلوغ بازی قصه کشتن مخالفای رضاخان با آمپول هوا توسط پزشک احمدی و سرپاس مختاری رو نقل می کردن. پدرم می گفت این شلوغ بازی ها دردی و دوا نمی کنه. اون چه که من گفتم یا خودم دیدم یا از پدر و مادرم و یادداشت‌ها و خاطرات افسرای انگلیسی که به دست پدرم افتاده بود یا بعدها چاپ شده نقل کردم. اون روزا رو خدا نصیبتون نکنه. ای کاش پدرم بود این روزها رو می‌دید. ای میهنم ای خاک پاک ایران، ای میهنم ای سرزمین شیران، اندیشه های دشمنانت ویران، ای سینه‌ات لبریز عشق و ایمان، ای میهنم روی دلال ز خاکت هم رنگ شاخه تاکت از خون پاک شهیدان در خاک سینه پاکت، ای میهنم. جانها که بر تو فدا شد، در قلب پاک تو جا شد، پاداش خون شهیدان، آغوش گرم خدا شد. تا در هوای تو هستم، از بوی خاک تو مستم، میخواهم که بمیرم با مشت خاک